بفرمایید چقدر شد؟ ممنون. چطوری آقا شهری؟ چطوری پسرم؟ خوبی؟ تبریک میگم. ممنونم. سلام. چطوری خوشگل خانم؟ خیلی ممنون، شما خیلی خوش تیپی. اونجا رو ببین، دوست خوشگلت هم اومده. سلام. سلام، تبریک میگم. خیلی ممنون. سلام مهوش. سلام. مطمئنم که این شوهرتونه. بله. شهریار احمد. سلام. سلام، حالت چطوره؟ خوبی؟ بریم؟ آره بفرمایید. بفرمایید. خوش اومدی. واقعا دکور بی‌نظیری. بله، همه تلاشمونه کردیم. آره. عروسی اینه ولی مصیبتاش افتاده گردن ما. آره عزیزم، برو. برو. कुड़ी हाथ चो निकलती जाती जे ओ बड़े मजे लगे लगनो हिलाती जे ओ रंगी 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 गई यार ते रंग ढंगी ढंगी این کیشون میشه؟ رئیس داداش عامره. اون روز بعد خرید رفتیم رستوران یه چیزی بخوریم. همونجا دیدیمش. خیلی اتفاقی. ولی اسم تو رو هنوز یادشه. بعضی حافظه خوبی دارن. در مورد دخترای خوشگل حافظه همه مرد خوب. این چی کار میکنه؟ یعنی چی؟ یعنی کارش چی؟ قیافه شبیه کسایی که کار میکنه است. بهت که گفتم رئیس عامره. مالک 3 شرکته. انوشه میگفت آدم پولداریه. به پاشید نوبت شماست. ببینم شما چطوری میرسی؟ شما قول داده بودی؟ باشه ولی یه لبی تر کنیم. آها. بلند شید، آخه باید بریم اون گوشه. باشه بریم. بفرمایید. میدونی کجا رفتن؟ کجا؟ نوشیدنی بخوره. خب به ما چه؟ خب تو نگاه کن کی داره میبرتش که بهش بخورونه؟ خودمون نگاه نکن دانیال. تو آدمای بزرگ این چیز عادیه. اونجا همه خبری هست. دوست تو باید خجالت بکشی. لطفاً ساکت شو. 80,000 تا رو آوردی دیگه. آره. پس وقتی خوردن و برگشتن بهش پس بده. پس میدم. چی کار میکنیم؟ بیاین دیگه. وایسته. چی شده؟ حالتون خوبه؟ بله خوبم. پس چی؟ اول بگو کی با هم میرقصه. معلومه من دیگه. میدونی که توش خیلی خوبم. آره بر منکرش لعنت. داره به تو نگاه میکنه. اون دوستته. میتونم باهاش برقصم؟ اون شوهرش که باهاشه. تازه شوهرش هم خیلی تعصبیه. خیلی بد شد. دختره به این خوشگلی چرا ازدواج میکنن؟ نمیدونم. به هر حال خوشبخت باشه. نوشیدنیتون تموم نشد. چقدر میخورید شما؟ چه خبره آخه؟
همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.